درود به همه عزیزان. امروز قراره که دیودهای زنر رو مورد بررسی قرار بدیم. بس بدون اتلاف وقت بریم سراغ اصل مطلب. قطعاً برامون گاهی پیش اومده میخوایم یک ولتاژ ثابت و دقیقی داشته باشیم، اما منبع تغذیه ما هی بالا و پایین میشه. مثلا میخوایم یک مدار 3 ولتی یا 5 ولتی بسازیم، ولی ورودی ما گاهی تا 7 ولت هم میرسه. اینجاست که دیودهای زنر وارد میشن. یک قطعه خیلی کوچیک اما بسیار کاربردی. دیود زنر شبیه به همون دیودهای معمولیه، اما با یک تفاوت خیلی مهم. در خصوص دیودهای معمولی و دیودهای شاتکی هم انیمیشن جداگانه براشون دارم که لینکش رو توی دیسکریپشن پایین قرار میدم یا در انتهای ویدیو میتونید ببینیدش. دیودهای زنر وقتی به صورت معکوس بسته میشن تا رسیدن به ولتاژ شکست تقریبا جریان نمیکشن، ولی پس از رسیدن به اون ولتاژ شکست دیود جریان عبوری رو کنترل میکنه و ولتاژ رو در حدود مقدار شکست نگه میداره. چطوری حالا از یه دیود زنر استفاده کنیم؟ در بایاس مستقیم اگر زنر رو مثل یه دیود معمولی ببندیم، یعنی مثبت به آنود باشه و جریان منفی هم به کاتود، در چنین حالتی افت ولتاژ ما تقریبا حدود 7 ولته، مثل دیودهای سیلیکونی. اما اگر زنرها رو به صورت بایاس معکوس ببندیم، یعنی پایه کاتود رو به قطب مثبت و آنود رو به منفی بدیم، تا وقتی ولتاژ ورودی کمتر از ولتاژ شکست زنر باشه تقریبا جریان ازش عبور نمیکنه. اما وقتی ولتاژ از مقدار شکست گذر کنه زنر وارد ناحیه شکست میشه و جریان رو میکشه تا ولتاژ دو سر خودش رو نزدیک به مقدار شکست نگه داره. به صورت خیلی خلاصه زنرها مثل یه نگهبان میسته و اجازه نمیده ولتاژ از مقدار مشخصی بالاتر بره. کاربرد دیودهای زنر: یک تثبیت کننده ولتاژ ساده خیلی ارزونه. یک مرجع ولتاژ در مدارهای ساده هستش و بسیار کاربرد داره. حفاظت در برابر ولتاژ بیش از حد. چند نکته بسیار مهم. همونطور که گفتیم زنر باید با مقاومت سری بشه. بدون مقاومت پس از شکست جریان خیلی زیادی ازش عبور میکنه و زنر میسوزه. زنرها مثل رگولاتورها خیلی دقیق و قابل اعتماد نیستن، پس معمولاً در مدارهای ارزون و ساده ازشون استفاده میشه. پس برای تثبیت ولتاژ با دقت بالا یا جریانهای بزرگ از رگولاتورهای خطی استفاده میکنیم. در خصوص رگولاتورها هم انیمیشن دارم که لینکش رو پایین در دیسکریپشن قرار میدم یا در انتهای ویدیو میتونید ببینیدش. اگه از این ویدیو خوشت اومد حتما کانال ما رو داشته باش که کلی انیمیشن های علمی در راه داریم. تا دیداری بعد، بدرود.